برنامه سیاسی و تحلیلی دیدگاه. السلام ای ملت همت بلند، هموطنان شجاع و جسور من. کمترین هموطن شما شوکتی محمد با شما هستم. به شبکه دوست داشتهتان شبکه یوتیوبی پیام تیوی خوش آمدید. شکری پروردگار که باز دیده به دیدار رسید. با کمال میل برنامه تحلیلی دیدگاه را برایتان تقدیم میکنم. موضوع امروزه ما را شاید پیشکی پای برده باشید. نتیجه تظاهرات برای دفاع از اکه عزت امان نزد سفارت تاجیکستان در روسیه. نه دوستان، این مسئله را برادران دیگر پیگیری کرده ایستادند. حالا ما تظاهرات های دیگر در تاجیکستان را پیگیری میکنیم. این هم باشد داد و وای مردم را برآوردن قیمت بلیط هواپیما و گذشته از این کمیافت شدن بلیط است. پیش از آن که ملاحظه های خود را بگویم برایتان خبر را میخوانم، بعد تحلیل و ملاحظه های خود را برایتان ارائه میکنم. در خبری که رسانه های محلی امروز رسانه‌ای کردن گفته می شود که در اگنتی هوانوردی شهروندی تاجیکستان در رابطه به قضیه فروش بلیط های هواپیمایی با نرخ بلند از مقرر شده از جانب نقطه های بلیط فروشی یعنی کاسه ها که اخیراً سر و صداهای داشته است جلسه تعجیلی برگزار شده است. جلسه تعجیلی برگزار کرده چیکار کرده اند؟ عاقبت جلسه تعجیلی این شده است که اگنتی هدف گرفته است قیمت بلیط را نظارت کند تا گرانتر از آنچه قبلا مصلحت داده بود فروخته نشود. اکرام سبحانزاده رهبر اگنتی به رسانه ها گفته است که دایر به مسئله فروش بلیط ها با نرخ های خیلی بلند از ارزش مقرر شده به ما عرض و شکایت ها رسیدند. به همین جا دقت دید تماشابینان گرامی، عرض و شکایت ها رسیده اند و در این باره از وسایل اخبار عامه و شبکه های اجتماعی هم آنها آگاه شدند. بنابراین همین روز 5 اپریل با اشتراک نمایندگان کمیته دولتی امنیت ملی، پروکراتوری نقلیات، نمایندگان شرکت های هواپیمایی سومون ایر و یوتایر، اینچنین اگنتی علاقه هوایی و دیگر ساختارهای دخلدار جلسه تعجیلی گذرانیدند. به گفته سبحانزاده در جلسه آنها با اصرارانه طلب کردند که بلیط ها با نرخ های زیاد شده فروخته نشود، در دایره معیارهای از جانب اگنتی مقرر شده به فروش برآورده شوند. با اصرار طلب کردند. حالا از کی ها با اصرار طلب کردگی؟ حالا میگویم کیف میکنید. با اصرار طلب میکرده است. همونه که روبرویش میبیاید گفته شده است که من از آنها با اصرار طلب کردم. روبرویش بیاید سبحانزاده ازارش تر میشود. حالا این کی است من میگم تو. سبحانزاده گفته است که اگنتی از پروکراتوری نقلیات و نمایندگان کمیته دولتی امنیت ملی درخواست نمود که جهت راه ندادن به فروش بلیط ها با نرخ های بلند مساعدت کنند. حالا همین کمیته دولتی امنیت ملی، هم پروکراتورات با همون نفری که با نرخ های بلند بلیط فروخته شده است روبرو شود، بدنش درق میلرزد. اینها به نمایندگان شرکت های هواپیمایی و نقطه های بلیط فروشی آگاهی قطعی دادند. بلیط را قیمت نفروشید، اگر قیمت فروشید قبرتان را بکنیم. نه، این سبحانزاده میگوید که اگنتی اویاتسی گراجدانی همه جانبه تلاش می‌ورزد که بلیط ها از نرخ مقرر شده گران فروخته نشوند. میگوید از شهروندان خواهش میکنم که در صورتی از نرخ معین شده گرانتر فروختن بلیط
به ما مراجعت کنند. همه مراجعت ها را بررسی و چاره های قطعی می اندیشیم. برای پیشگیری فریب و قلابی از شهروندان درخواست میکنیم که بلیط ها را تنها در نقطه های رسمی فروشی شرکت های هواپیمایی خرند. این گپایی که رهبر اگنتی اکرام سبحانزاده، من همینجا میخوام یک چیز رو برایتون بگویم که اکرام سبحانزاده قبلا گفته بود که نرخ بلیط ها به دو سمت رفت و برگشت نباید از $500 بیشتر باشند. بله، حالان که سبحانزاده گفته بود که مثلا اگر به سمت پرواز دوشنبه مسکو طلبات مسافران زیاد باشد، شرکت ها نرخ را از $300-350 و در بازگشت به دوشنبه $150 مقرر کرده می توانند. لیکن آنها باید در نظر داشته باشند که نرخ به هر دو سمت از $500 بالاتر نباشد. دیروز 4 اپریل شرکت سومون ایر نخستین پرواز مقرریش را با 184 نفر مسافر پس از اجازه شدن پروازهای مستقیم میان تاجیکستان و روسیه به مسکو انجام داد. به گفته نمایندگان شرکت، بلیط ها به این خط سیر با نرخ $349 فروخته شدند. از تاجیکستان به روسیه، از دوشنبه به مسکو انیخترش. ولی آیا امکانی در یک سطح نگاه داشتن قیمت بلیط وجود دارد؟ به همین سوال کی جواب می دهد؟ اگنتی هوانوردی شهروندی تاجیکستان دعوا دارد به شرکت های هواپیمایی و نقطه های بلیط فروشی سپارش داده است که قیمت بلیط ها را از آنچه معین کرده است بالا نبرند. و شما قیمت بلیط رو معین کرده اید، سپارش رو داده اید، وای اگر فایده نبیند، کمتر قیمتتر کرده نفروشد، کسه کشاده چه علف میخورد؟ تنها انا همین سپارش دادن این اگنتی واقعیت داشتن نظارت قیمت بلیط رو زیر شبهه میبرد. خیر، یکی از دو شرکتی که پروازها را انجام میدهد سومون ایر است. بله، سومون ایر. این شرکت به دادر عروسی رئیس جمهوری تاجیکستان حسن اسدالله زاده که تا چند سال پیش کیسه امام علی رحمان خوانده میشد تعلق دارد. بله. همچنین تا قامت بلند کردن جیانهای حسن رستم آزاده، تا یک موقع پیدا کردن آنها، نه تنها رئیس کدام اگنتی، همه وزیران برای قبول حسن اسدالله زاده نوبت می ایستادند. همه وزیران. حالا هم دقت دهید تماشابینان عزیز، اینها چی گفته ایستادند؟ ما با اصرار گفتیم که نرخ را بلند نکنید. حالا این بچه، این سبحانزاده به کی گفته است نرخ را بلند نکنید؟ ببینید این به کی گفته است. همین کارهای شدنی است یا نشدنی؟ حالا خودتون میفهمید. وزیران نوبت می ایستادند. بله، حالا هم موقع حسن اسدالله زاده هرچند از رستم آزاده پایین رفتگی، از دلخواه وزیر بالاتر می ایستد. دلخواه وزیر در پیشش دستش پیش بر میکند، سرش خم میکند، دو قد شده سلام میکند با حسن اسدالله زاده، دلخواه وزیر تاجیکستان. اوی، این سومون ایر است که به اگنتی سپارش میدهد، نه برعکس. حالا به این موضوع برمیگردیم، من حالا در این باره گپ میزنم. بلیط ها را اگنتی علاقه هوایی میفروشد. این اگنتی همان اگنس و وزدوشنیخ سبشینی است که از زمان شوروی باقی مانده است.
این شرکت همین اگنتی اول جزئی تاجیک ایر بود. سال 2009 در نتیجه بازسازی شرکت ملی هواپیمایی مستقل شد و با تمام اموال و بناهایش در اختیار که در اختیار دختر رئیس جمهور تحمینه رحمان قرار گرفت. تحمینه خان گرفتن همشه این اگنتی را. حالا اکرام سبحانزاده دعوا دارد که به تحمینه رحمان سفارش داده است تا بلیت را گران نفروشد. باور کردید؟ اکرام سبحانزاده به تحمینه رحمان دختر رئیس جمهور فرمان داده است که با اصرار چی گفت؟ با اصرار فرمان داده است تا بلیت را گران نفروشد. علاوه بر این دادستانی و کمیته دولتی امنیت ملی را هم جلب کرده است تا فعالیت تحمینه رحمان و تقایش حسن اسدالله زاده را نظارت کنند. همین کمیته دولتی امنیت ملی پروکراتور تریتوری همین ها می رود برای تفتیش یا رفته یگان تی همین ها به خود آیا حق میدهد که پیش تخمینه برود، پیش حسن برود بگوید که هوی بلیت قیمت نفروش؟ ایزارش تر میکند، بدنش به لرزه میده روید. چرا چنین است؟ اینا برای چی این خیلی نظری مردم را فریب میکنند؟ نظر فریبی میکنند. جواب معلوم است. اینها میخواهند مردم را همین طور گول بزنند، نه همین خیلی فریب بدهند. حالا میتوان این فرضیه رو هم مطرح کرد که خودی حسن اسدالله زاده و تحمینه رحمان به خاطر دستگیری از مردم یا پیشگیری از ناراضگی تصمیم گرفتن قیمت ها رو بالا نبرند. من اما به این باور ندارم. چند دلیل دارم. یکم، تا امروز یعنی تو همین قرار قطعی اگنتی و سپارشی آن به حسن و تخمینه بلیت ها از 7 تا 10,000 سومانی 650 تا 900 دلار فروخته می شدند. بله، اگر دختر و دادر عروسی رئیس جمهور می خواستند آن به هیچ وجه بالاتر از قیمت اعلان شده فروخته نمی شد. اینها فروختند. پیش از این هم این هر دوی اینها تخمینه و تقایش همیشه کوشش میکردند هم خزینه دولت را غارت کنند و هم کیسه مردم را. بدترین نمونه غارت مردم را سومون ایری حسن اسدالله زاده زمانی اوج پاندمی در برگردانیدن مهاجران از روسیه نشان داد. مردم یادتون برآوردید وای سال همین شب روزها چه حال بودیم؟ قیمت بلیت های این شرکت سومون ایر تا 2000 دلار بالا رفتند و میلیون ها دلار پول با خون جگر یافته مهاجران را با سوء استفاده از ناچاری آنها غارت کرد. نه همین هر دو همین ها بودند. یادتون هست مردم در رسانه ها گفتند، در شبکه های اجتماعی گفتند به 200,000 روبل بلیت خریدم، به 150,000 روبل بلیت خریدم، به 140,000 روبل بلیت خریدم. همین 140,000 تان 2000 دلار می شود. همین ها بودن. رحم نه، انصاف نه، وجدان نه. حالا از همین ها
مردم امیدی کاری نیک میکند. چقدر ساده هستیم، چقدر ساده هستیم. ببینید تماشابینان عزیز، هموطنان گرامی، سال گذشته همیشه بروز اینها زمان نرخ بلیط را تا $2000 برداشته بودند که سرحدها بسته بودند، اما کشورهای دیگر شهروندانشان را به پول یا با کمترین قیمت انتقال دادند. اما شرکت خانوادگی سومون ایر با گرانترین قیمت بلیط در جهان نانآوران اصلی کشور مهاجران را غارت کرد. در حالت تنگی، در حالت ناداری، اکثر شرکت های هواپیمایی جهان در همین مرحله ضررهای هنگفت دیدند و حتی مفلس شدند. ولی اینها بسیار کاردانده، همین اویله رئیس جمهور همین قدر کاردانی کردند که انا همین کاردانی اویله امکان داد همه شرکت های بزرگ جهان، شرکت های هواپیمایی بزرگ جهان ضرر دیدند. سومون ایر نه تنها ضرر ندید بلکه فایده هم به دست آورد. نه از حساب مکیدن خون مردم، مهاجری در کوچه مانده، در برف و خنک مانده، چند زنهای در فرودگاه های روسیه یک هفته، دو هفته، سه هفته، یک ماه و یک نیم ماه خواب رفته، اینها مبلغ به دست آوردند. از همین ها انصاف انتظار شدن ممکن است؟ طبق اطلاع یک منبع معتمد ما، سومون ایر همیشه توسط اگنتی هوانوردی شهروندی تاجیکستان به شرکت های هوایی که به تاجیکستان اجازه پرواز میخواستند شرط میگذاشت که قیمت بلیط را از قیمت معین کرده سومون ایر پایین نبرند و در قیمت بلیط رقابت نکنند. یعنی هر یک شرکت های خارجی که به تاجیکستان پرواز میکند، با خط سیر تشکیل میکند، باید با سومون ایر موافقه کند که نرخ را از سومون ایر دیده ارزان نکند. حالا شما تماشابینان عزیز، مهاجران گرامی که برنامه را تماشا میکنید، فقط سوال میدهید که برای چین نرخ بلیط به قرقیزستان ارزان، به ازبکستان ارزان، برای چی 2 برابر ازبکستان است نرخ بلیط های سومون ایر؟ برای چی شرکت هواپیمایی ازبکستان هوا یوللری همین قدر در سمالیات در هواپیما غذا میدهد، تاجیکستان یک بوتربرود و یک بکلشکه آب؟ با وجود آن که 2 برابر نرخ ازبکستان است، ازبکستان هوا یوللری است نرخ بلیط سومون ایر. اینها هر یک شرکتی که به تاجیکستان پرواز میکنند میگن که پرواز میکنی به همین شرط که نرخ رو ما میمونیم، همون نرخ بلیط میفروشی و از همین نرخ ما ارزان نمیکنی، یعنی با ما رقابت نمیکنی تا اینکه مردم ما رو مونده از تو بلیط نخرند. بی انصافی رو دیده ایستادید؟ شرکت های خارجی را مجبور به آن میکنند که مردم تاجیکستان رو چیکار کنند؟ غارت کنند. یعنی سبب اساسی 2 برابر گرانتر بودن قیمت پرواز به تاجیکستان و پرواز از تاجیکستان به کشورهای همسایه همین غرامبازی شرکت اویله بود که هم خودش مردم کشورش را غارت میکرد، هم به شرکت های خارجی شرط میگذاشت که باید مهاجران تاجیک که 70% مشتریان هستند غارت کنند، باید غارت کنند مهاجران را. هم خودشان غارت میکنند، هم به خارجی ها میگویند که اینها را غارت کنید.
سومون ایر نه تا زمانی که تاجیک ایر پرواز میکرد طبق شرطنامه فروش بلیط ها که بین اگنتی علاقه هوایی و تاجیک ایر بسته شده است، شرکت هواپیمایی برای هر بلیط فروخته شده به تخمینه 12% آن را چون کمیسیه پرداخت میکرد. یعنی یک بلیط اگر 2000 سومون نرخ دارد، 240 سومونی راجع نقد آن را تخمینه زده می گرفت. حق تخمینه بود. این در حالی است که کمیسیه معمولی شرکت های هواپیمایی 5% و بیشترین آن 7% می باشد. اگنتی علاقه هوایی خودش نسبت اگنتی های دیگر کمتر بلیط می فروخت. بلیط ها اساساً توسط شرکت های دیگری بلیط فروشی، یعنی سوب اگنت ها که 5% کمیسیه از اگنتی علاقه هوایی می گرفتند فروخته می شد. 7% از هر بلیط فروخته شده بدون هیچ قید و شرط به کیسه دختری رئیس جمهور می رود، به کیسه تخمینه خان. یعنی 240 سومونی از هر بلیطی 2000 سومونیگی که اگنتی علاقه هوایی چون حق برای فروش بلیط به دست می آورد، همگی 100 سومونیش به سوب اگنت پرداخته می شود. از این مبلغ سوب اگنت باید انداز سپارد 20% از اندازه ارزشی علاوه شده. اهمیت دید 100 سومون پول به دست می بیارد، از همین 100 سومونی به دست آوردگیش سوب اگنت، همین کاسه های بلیط فروش 20% انداز از ارزشی علاوه شده می دهد، یعنی 20 سومونی. بله، حق کاسر را پرداخت می کند 2.5-3% یا خیر 50-60 سومونی بدگی است و خراجات اداره اش را می پوشاند. در نتیجه ماند 10 سومونی فایده می بیند شرکت بلیط فروش. ولی اگنتی علاقه هوایی چی؟ اگنتی علاقه هوایی جز انداز، حالا فکر میکنه تخمینه انداز میسپارد؟ به همین باور دارید که تخمینه انداز میسپارد؟ من باور ندارم. اگر همین انداز را سپارد هم هیچ مصرف دیگری ندارد و فایده صافش از هر بلیطی که دیگران میفروشند 5.5% است. یعنی 110 سومونی از هر بلیط فروخته شده ای که 2000 سومونی نرخ دارد. در عموم به حساب میانه، چون نرخ میانه بلیط هیچ وقت یک خیل نمی شود، فایده صافی اگنتی علاقه هوایی از هر بلیطی که دیگران میفروشند 12-13 دلار را تشکیل میدهد. از هر بلیطی که خودش میفروشد حدودی 15 دلار است. یا بدو گیرید سال 2013 تخمینه رحمان فروش بلیط های تاجیک ایر از خارج کشور را هم مونوپولی کرد. حالا این در دست تاجیک ایر بود، این رو گرفت مونوپولی کرد. از سال 2013 به بعد هر اگنتی خارجی که میخواست بلیط تاجیک ایر را فروشد باید آن را نه از خود شرکت هواپیمایی بلکه از اگنتی علاقه هوایی میخرد. بیش از 1 سال اگنتی های فروش بلیط هواپیمایی از جمله اگنتی علاقه هوایی تحمینه رحمان تعطیل بودند. در همین 1 سال اخیر در این مدت تحمینه از این بیزنسش هیچ درآمدی نداشت. بله انکنون حالا برایش فرصت شده است که تمام فایده ندیده 1 سالش را در چند ماه با 2 برابر فروختن بلیط به دست دارد. حسن اسدالله زاده که مزه گرفتن درآمد با سوء استفاده از ناعلاجی مردم را در برگردانیدن آنها چشید، حالا شانس پیدا کرده است که همین درآمد را در بردن آنها بر روسیه گیرد.
فکر میکنید این دو کس تقای جیان تخمینه و حسن بنابر عذاب وجدان نرخ را بالا نمیکنند؟ به گپ اکرام سبحانزاده گوش میکنند یا از دادستانی و کمیته دولتی امنیت ملی ترسیده نرخ را بلند نمیبردارند؟ بسیاری بد ساده لوحنده. امروز روزنامه‌نگاران ما رسانه های تاجیکی این خبر را ان همین چی خیلی که هست همین خیلی نشر کردند. اما این خبر یک کاسه باشد، یک نیم کاسه باشد، زیر این نیم کاسه کاسه های بزرگ وجود دارد. باید مردم این را بداند. ای مهاجران، باید بدانید که خونتان را کمک کرده ایستاده است. حالا پول فرستانیتان یک طرف، پولی که فرستاندید راست به کیسه اویله اول اکبر رفته میده روید، یک کمتر گردش میخورد، بعد به صاحبش رفته میرسد. تماشابینان عزیز، اینجا نهایت برنامه امروزه دیدگاه است. فکر میکنم موضوعی را امروز بررسی کردیم که میبایست هر یک شما باید بدونید. با امید دیدار در برنامه های دیگر یک شما را به الله پاک میسپارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برنامه سیاسی و تحلیلی دیدگاه. رادیوی پیام، در فضای سیاست صدای جدید. رادیوی پیام، علم، فرهنگ، نوید. رادیوی پیام، مشورت، بحث، گفت و شنید. در تمام دنیا روی رسانه اینترنتی رادیو پیام .net